به نام خالق هستی، انسان در جستجوی معنا، مسائل فوق بالینی. مسائل فوق بالینی. امروزه روانپزشکان به وفور با این پرسش روبرو هستند که زندگی چیست؟ چرا باید درد کشید و رنج برد؟ در واقع روانپزشکان بیشتر با مراجعینی مواجه هستند که به خاطر مسائل انسانی به آنان مراجعه تا بیماری‌های عصبی. بسیاری از مراجعان کنونی روانپزشکان کسانی هستند که سابقاً به علمای دینی و پدران روحانی مراجعه می‌کردند، ولی امروز دیگر میلی به این کار ندارند و از این روست که روانپزشکان بیشتر با مسائل فلسفی مردم روبرو هستند تا با تعارضات عاطفی و روحی آنان. لگودراما رویداد زیرشنیدی است. مادری که پسرش در سن 11 سالگی درگذشته بود به دنبال دست زدن به یک خودکشی بی‌فرجام به کلینیک من آورده شد. همکارم دکتر کوکرک از او دعوت کرد تا یک جلسه گروه درمانی شرکت جوید. تصادفی من هم به اتاقی که او سرگرم رهبری یک جلسه سایکودراما بود وارد شدم. این خانم داستان زندگیش را چنین بازگو می کرد: وقتی پسرش درگذشت، او با پسر بزرگش که مبتلا به فلج کودکان بود تنها ماند. پسرک بینوا می بایست با صندلی چرخدار به این سو و آن سو کشانده شود. مادر که از این شکل زندگی به سطوح آمده بود علیه سرنوشت خود عصیان کرد و تصمیم گرفت خود و پسرش را از بین ببرد. اما پسرک زمینگیر نذاشت او این تصمیم را عملی کند. او دوست داشت زندگی کند. زندگی برای او هنوز بامعنی بود، ولی متاسفانه برای مادر تندرست چنین نبود. چرا و چگونه می بایست به این مادر کمک کرد؟ بدون مقدمه وارد بحث آنان شدم و از خانم دیگری که در گروه بود پرسیدم چند سال دارید؟ او پاسخ داد 30 سال. نه، شما 30 ساله نیستید، شما 80 سال دارید. در بستر مرگ آرمیده اید و به گذشته می اندیشید. یک زندگی سرشار از موفقیت‌های مالی و اجتماعی ولی بدون فرزند. سپس از او خواستم که تجسم کند در چنان موقعیتی چه احساسی دارد و با خود چه می‌گوید. پاسخ او را عیناً از روی نوار نقل می‌کنم. آه، من با یک میلیونر ازدواج کردم. زندگیم مرفه بود و در ناز و نعمت عمری گذراندم. با مردها معاشقه می کردم و آنها را به بازی می گرفتم و از این کار لذت می بردم. و حالا که در سن 80 سالگی هستم، حالا که به گذشته نگاه می کنم و فرزندی هم ندارم، نمیدانم این همه تلاش برای چه بوده است. در حقیقت من باید اذعان کنم که در زندگی یک بازنده و یک شکست خوردم. سپس از مادر کودک فلج دعوت کردم که به زندگی خود در گذشته نظری بیفکند. پاسخ را برایتان نقل می کنم. من همیشه آرزو داشتم که فرزندی داشته باشم. این آرزو برآورده شد، ولی یکی از آنان درگذشت و دیگری نیز فلج است. اگر از او مواظبت نمی کردم باید او را به مؤسسات ویژه این کودکان می سپردم. گرچه نگهداری از او خیلی دشوار است، ولی چه می شود کرد؟ او پسر من است. من همه امکانات را به کار گرفتم تا او بهتر زندگی کند. من از پسرم انسان بهتری ساختم. در این لحظه او به شدت گریه‌اش گرفت و با صدای بلند ادامه داد: تا آنجا که به خودمم مربوط است می توانم با آرامش به زندگی و گذشته خود نگاه کنم. زندگی برای من مملو از معنا بوده و تلاش در راه تحقق این معنا.
من نهایت کوشش و تلاش را در راه بهورزی پسرم به کار بردم. زندگی من یک شکست نبوده، اینک که او از بستر احتضار زندگی را مرور می کند ناگهان توانسته بود که معنایی در آن بیابد، معنایی که همه رنج‌های او را نیز در بر می گرفت. پس از مدتی پرسشی از همه آن جمع کردم. پرسش این بود که آیا میمونی که به منظور ساختن سرم فلج مکرر زیر تزریق قرار میگیرد قادر است معنایی در درد خود بیابد؟ همه پاسخ دادند نه، زیرا او با هوش کم و فهم نارسایش نمیتواند مسئله را به جهان انسانها، یعنی جهانی که این گونه رنج کشیدنها معنی پیدا می کند، ربط بدهد. پرسشم را در این جهت ادامه دادم که در مورد انسان چه؟ آیا مطمئن هستید که جهان انسانی غایت و نهایت تکامل جهانی هستی است؟ آیا ممکن نیست که ابعاد دیگری وجود داشته باشد و یا دنیایی ماورای دنیای انسان، جهانی که رنج‌های بشری پاسخ نهایی خود را در آنجا خواهد یافت؟ معانی مافوق، معانی غایی و نهایی به ناچار ماورای توانایی درک و فهم بشر قرار می‌گیرد. در لگوتراپی ما از آنها به عنوان معانی مافوق نام می‌بریم. آنچه از انسان خواسته شده است این نیست که بنابر تعلیمات پاره‌ای از فلاسفه اگزوسیالیست ها پوچی زندگی را باید تحمل کرد، بلکه انسان باید ناتوانی خود را در درک معانی بی‌قید و شرط زندگی از راه منطق پذیرد، زیرا که معنا از منطق ژرف‌تر است. روانپزشکی که از مفهوم معانی مافوق فراتر می رود گاه در برابر بیماران خود غافلگیر و مات می شود، همان گونه که من در برابر دختر 6 ساله هم با این وضع مواجه شدم. روزی دختر 6 ساله من پرسید چرا ما می گوییم خدای مهربان؟ پاسخ دادم یادت هست که چند هفته پیش سرخک داشتی و همین خدای مهربان بود که تو را شفا داد و اسباب بهبودی برایت فراهم کرد؟ اما این پاسخ دختر کوچک را راضی نکرد و گفت اما بابا فراموش نکن که خود این سرخک را فرستاده بود. با این حال اگر بیماری عمیقاً معتقد به اصول مذهبی است دلیلی ندارد که روان درمانگر از این اعتقاد و منبع روحانی برای یاری به او استفاده نکند. درمانگر میبایست خود را جای بیمار بگذارد و مسائل را از دید او ببیند. این کاری است که من کردم. روزی یک خاخام از اروپای شرقی پیش من آمد و داستان زندگیش را برایم بازگو کرد. او نخستین زنش را با 6 فرزند در اردوگاه اسرای جنگی از دست داده بود و با زن دومش که نازا بود زندگی می کرد. من متوجه شدم که تولید مثل و ازدیاد و تداوم نسل تنها معنای زندگی نیست، زیرا در آن صورت زندگی به خودی خود پوچ و بی‌معنا می شود و چیزی که بی‌معناست با تداوم نمی توان معنا بخشید. اما به هر حال این خاخام وضع خود را از دید یک یهودی متعصب بررسی می کرد و در این اندیشه بود که پسری ندارد، کسی نیست که بعد از مرگش دعای رحمت و آمرزش برایش بخواند و این اندیشه آزارش می داد. من از درمان او ناامید نشدم و دنبال مطلب را این گونه ادامه دادم. آیا تو امیدوار نیستی که فرزندانت را در آن جهان دوباره ببینی؟ به شدت گریه‌اش گرفت و گفت فرزندان من شهید شده‌اند و چون بیگناه بودند یقیناً در بهشت خواهند بود، ولی مرا که پیرمردی گناهکار بیش نیستم راهی به بهشت نیست.
من ادامه دادم پدر روحانی، این ممکن نیست که تصور کنم همین درد و رنجی که تو در زندگی پس از فرزندانت میکشی معنای زندگی تو باشد. همان چیزی باشد که موجب تطهیر و تزکیه تو بشود و تو نیز شایسته آن گردی که در بهشت به آنها بپیوندی. آیا در مزامیر نیامده است که خداوند اشک‌های بندگان خود را نگاه می دارد؟ پس شاید هیچ کدام از این رنج‌ها که می کشی بیهوده نیست. گویی پس از سالها درد و رنج نخستین باری بود که آرامش می یافت، آرامشی که زاییده یافتن معنایی برای رنج‌هایش بود. انتقال و گذرای زندگی. چنین به نظر می رسید که رنج و میرندگی و پریشانی و مرگ معنی زندگی را می رو باید. اما من هرگز از این گفتن این نکته خسته نخواهم شد. آنچه که واقعا در زندگی از کف می رود امکانات و توانایی هاست و لحظه ای که این امکانات و توانایی ها شکوفا شوند به واقعیت پیوسته و جزء گنجینه های پربهای بشری به گذشته جاویدان تعلق پیدا می کند. گذشته ای که هیچ چیز در آن گم نمی شود و همه چیز دست نخورده پابرجاست. از این رو گذرایی و انتقال زندگی از معنای آن نمی کاهد، بلکه در ما احساس وظیفه و مسئولیت را بیدار می کند. شیوه برخورد انسان با گذرایی امکانات و اینکه چگونه انتخابی به عمل می آورد، انسان پیوسته در میان موج عظیمی از توانایی‌ها و امکانات نهفته خود در حال گزینش است که کدامین آنها می بایست شکوفا و بارور گردد و کدامین محکوم به نابودی و فراموشی است. کدام می بایست تحقق واقعیت یابد، واقعیتی ابدی و جاودانه چون رد پایی در شنظار زمانه. انسان باید در هر لحظه تصمیم بگیرد، تصمیمی برای بهتر شدن و یا سقوط، تصمیم برای اینکه اثر ماندگار او در این زندگی گذرا چه خواهد بود. اکنون که تا اینجای کتاب با من بودی، میخوام برای انرژی بیشتر منو لایک کنی. اگه این کانال رو سابسکرایب نداری سابسکرایب کنی، با دوستان خودت به اشتراک بذاری و نظرات قشنگ و ارزشمندت رو در قسمت کامنت ها برای من بنویسی. حتی بنویسی که چه کتابی میخوای خونده بشه. معمولاً انسان برای اطمینان خاطر در کشتزار زندگی خیش به خوشه های وامانده فرصت های گذرا می نگرد تا به خرمن انباشته‌ای که همه کرده ها و خوشی ها و رنج های او در آن نهفته است. چیزی که شده است نمی توان ناشده انگاشت و آنچه که بوده و هست نمی توان تصور کرد، چون بود مطمئن ترین نوع هستی است. لگوتراپی با در نظر گرفتن گذرای هستی و وجود انسانی به جای بدبینی و انزوا، انسان را به تلاش و فعالیت فرا می‌خواند. برای روشن شدن این مطلب باید اضافه کنم به بدبین کسی است که هر روز با ترس و اندوه به تقویم خود چشم دوخته و برگی از آن را جدا می‌کند و با جدا کردن هر برگ کاهش تدریجی تقویم را نظاره می کند. اما فردی که به زندگی فعالانه می نگرد و به حوادث آن هجوم می برد، برگ های کنده شده تقویم زندگی را دور نمی ریزد و بر پشت هر یک از آنها یادداشت مهمی می نگارد و هر برگ را با نظم و ترتیب بر روی برگ های کنده شده پیشین می گذارد. تقویم زندگی او به تدریج از ناشده ها و ناکرده ها به کرده ها و شده ها منتقل می شود و او با غرور و مسرت به فنای این برگ ها و یادداشت ها و زندگی سرشار از فعالیت خود می نگرد.
چه اهمیتی دارد که او هر روز پیرتر می شود؟ چه دلیلی دارد که به جوانی غبطه بخورد و به جوانان رشک بورزد؟ او نقش خود را در زندگی فعالانه ایفا کرده و از این شکل زندگی شادمان است. به جوانان به خاطر امکاناتی که در انتظارشان هست حسد نمی ورزد که او خود این امکانات را به واقعیات در اختیار دارد، واقعیاتی که محتوای آن نه تنها کارهای انجام داده بلکه عشق و محبت‌های ورزیده شده و دردها و رنج‌هایی است که شجاعانه از عهده آنها برآمده‌ام، رنج‌هایی که تحمل کردم غرور آمیزترین از هر چیز است و این گذشته نمیتواند الهام بخش غبطه ها و رشک ها باشد. لگوتراپی به عنوان یک روش موضوعی است که در قسمت بعد خواهیم شنید. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.